طلا جواهریا یه سری اصطلاحات خاص دارن که از اونها استفاده میکنن و باعث میشه که به یه زبان متفاوتی با هم دیگه حرف میزنن. البته بجز طلا جواهریا یه سری از افرادم هستن که خیلی زیاد سرمایه گذاری میکنن توی این هنر صنعت یا به لحاظ خریدایی که انجام میدن خیلی اطلاعات کسب کردن، باعث میشه که بعضی یا همه این اصطلاحات رو بلد باشن. توی این اپیزود میخوام راجع به تک تک این اصطلاحات باهاتون صحبت کنم و با هم دیگه معنی همه این اصطلاحات رو یاد بگیریم تا اگر خواستیم سرمایه گذاری کنیم یا اگر که خواستیم یه خرید درست حسابی داشته باشیم بتونیم با کمک این اصطلاحات به این توانایی دست پیدا کنیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین که تمام اصطلاحات رو یاد بگیرید. سلام، خوش اومدین به اپیزود جدید کانال یوتیوب ما. اگه دارین این ویدیو رو نگاه میکنین یعنی احتمالاً به دنیای طلا و جواهر علاقه دارین یا اصلا شاید تو این دنیا فعال هستین. باید بهتون بگم که جای درستی اومدین، چون که توی این کانال قراره که مدام راجع به تخصصی ترین و حتی ساده ترین مسائلی که مرتبط به طلا و جواهر با هم دیگه گپ بزنیم و دانش بیشتری رو توی این حوزه کسب کنیم. خب بریم با هم دیگه تک تک اصطلاحات رو بررسی کنیم. هر بار یک اصطلاح رو بهتون میگم و بعدش خیلی کوتاه معنیش رو براتون توضیح میدم. اولین اصطلاحی که میخوام راجبش صحبت کنم اصطلاح عیاره. عیار توی دنیای طلا و جواهر به معنای میزان خلوص اون فلزه. یعنی چی؟ یعنی وقتی میگیم که عیار این طلا چقدره، یعنی این قطعه طلا میزان خلوصش چقدره، یعنی چقدر از این فلز رو طلای خالص تشکیل داده و چقدرش ناخالصیه که حالا این ناخالصی میتونه مس و نقره و هر چیز دیگه‌ای باشه. پس این از اصطلاح اول. اصطلاح دوم، بار. به اون فلزاتی که میاد با فلز پایه و فلز اصلی ترکیب میشه و با هم دیگه یه آلیاژ رو ترکیب میکنن بهشون بار میگیم. یعنی اگر که توی اون قطعه طلای ما مس و نقره به عنوان فلزات مهمان اومدن توی ترکیب ما مهمان شدن، به اون مس و نقره میگن بار. یعنی اصطلاحاً توی کارگاه طلاسازی اگه قراره که طلا رو با فلزات دیگه ترکیب کنن، طلای خالص رو که ریختن توی حالا اون ظرفی که هست که ما بهش میگیم بوته، اگر که بخوان مس و نقره رو بهش اضافه کنن میگن که توی مرحله باید بار رو بهش اضافه کنیم، باید بهش بار بزنیم. اصطلاح سوم، کلمه انگ. احتمالاً شنیدین که آدما بین خودشون وقتی میخوان صحبت کنن و بگن که کسی یک صفتی رو به فرد دیگه نسبت داد، میگن که بهش انگ زدن، بهش انگ بی‌معرفتی زدن، بهش انگ نامردی زدن. این انگ زدن توی صنف ما هم کاربرد داره. دقیقاً میشه گفت مصداق همون برچسب زدن و چیزی رو بهش نسبت دادنه. اگر قطعات آب شده رو دیده باشین که تصویرش رو براتون روی ویدیو گذاشتم، به اون عددها و شماره هایی که روی طلای آب شده مهر میکنن و در واقع با حالت چکشی با مهرای برجسته این رو حک میکنن روش یا حالا پرس میکنن، به اون کدی که روش درج میشه کد انگ در واقع میگن که شما با اون شماره یا با اون کد شناسه میتونین بعداً عیار طلاتون رو یا حالا محل ریگیریشو و همه اینا رو بررسی بکنین و شناسایی کنین. طلای متفرقه. احتمالاً اگر که رفته باشین طلا فروشی و ازشون پرسیده باشین که آقا طلای دست دوم دارین، ممکنه براتون پیش اومده باشه که دوتا فروشنده خودشون با هم از این ادبیات استفاده میکنن که فرضاً آقای فلانی متفرقا رو از تو گاف صندوق بده یا متفرقا رو از توی ویترین بهم بده. اون طلایی که مشتری هایی که مصرف کننده هستن بهش میگن طلای دست دوم، عمدتاً طلا فروشا اون رو طلای متفرقه صدا میکنن. یعنی منظورشون اینه که طلایی که مستعمل شده، طلایی که استفاده شده و یا حتی طلایی که در واقع مصنوع بوده، زیورالات بوده اما الان قطعه قطعه شده، فرضاً علنگویی که قیچی خورده و الان دیگه قابل استفاده نیست اما از تکه های یک مصنوع طلا به دست اومده. اصطلاح بعدی محک یا محک زدن. طلا فروشا برای اینکه طلای دست دوم رو از مشتری بخرن
باید اون قطعه طلا رو محک بزنن که مطمئن شن این قطعه زیور حتما طلاست و یه موقع خدای نکرده نقره، استیل یا هر چیز دیگه‌ای نیست. برای اینکه بتونن این کار رو انجام بدن و متوجه ذات اون فلز بشن، میان چیکار میکنن؟ به واسطه یک سنگ محک که حالا توی ویدیوهای بعدی راجبش براتون کاملتر توضیح میدم که ماهیت اون سنگ چیه و چطوری این کار انجام میشه، به واسطه اون سنگ محک و کشیدن اون قطعه فلزی روی سنگ محک و بعداً با اسید امتحان کردنش متوجه ذات فلز میشن که آیا این فلز ما طلا هست یا فلز دیگریه یا غیر طلایی، یا حتی اینکه این فلز طلای ما، یعنی اگر طلا هم هست، عیارش پایین‌تر از 18 بالاتر از 18، حتی میتونن به طور حدودی عیارش رو هم تخمین بزنن. یه کلمه‌ای که احتمالاً شنیده باشینش و یا حتی اگر تو دنیای طلا هم نشنیدین، تو مکالمات محاوره‌ای زبان فارسی ممکنه شنیده باشینش. مثلا دو تا آقا دارن با هم حرف میزنن، میگه که فلانی مزنه فلان ماشین الان چنده، یا مثلا مزنه زعفرون الان چنده. هر کی به نسبت تخصص فرد مقابلش وقتی میبینتش میخواد حدود قیمت مارکت اون شخص رو به دست بیاره و به دانش خودش اضافه کنه، از این کلمه استفاده میکنه. مزنه فلان بازار چنده، فلان چیز الان مزنش چیه. وقتی که از یه فردی که خارج از دنیای طلا و جواهره ما سوال کنیم که کلمه مزنه یعنی چی، احتمالا تو ذهنش میاد که قیمت یک چیزی، قیمت حدودی یه مارکتی، نرخش یا چیزی مثل این. اما مزنه توی بازار طلا درسته که داره به قیمت اشاره میکنه، اما یه منظور دقیقی داره. یعنی نمیتونیم بگیم منظورش یک قیمت حدودیه یا داره میگه قیمت طلا چنده. داره به یک قیمت، یک مقدار خاصی از یک نوع طلای با عیار مشخص صحبت میکنه. خیلی کوتاه بهتون میگم و توی ویدیوهای بعدی بیشتر بهش میپردازیم، اما خیلی کوتاه دوست دارم بدونین که وقتی توی بازار میگن مزنه چنده، یعنی دارن میپرسن که قیمت هر مسقال طلای 17 عیار چقدره. یا وقتی به شما میگن فرضاً مزنه 31 میلیون تومنه، یعنی قیمت هر یه مسقال طلای 17 عیار الان توی بازار ما 31 میلیون تومنه. حالا که معنی مزنه رو یاد گرفتیم، یه کلمه دیگه هم هست که هم خانواده اونه و تو مفاهیم اون میگنجه، کنار هم میگنجن. اینم احتمالاً شنیده باشین که فرضاً یکی داره با یکی حرف میزنه، میگه اونس چنده، میگه مثلا $3000، بعد مثلا متوجه میشه که احتمالاً دارن راجع به قیمت طلایی، دلاری، چیزی صحبت میکنن، اما نمیدونین دقیقاً از چی حرف میزنن. یا ممکنه دیگه یه ذره جلوتر اینو بدونیم که خب اونس یعنی قیمت طلا تو آمریکا، قیمت طلای جهانی. اما اونس هم مثل مزنه داره به یک مقدار مشخصی از یک طلایی با عیار مشخص حرف میزنه که من الان بهتون میگم. اونس یا اونس جهانی یعنی قیمت 31 گرم و 103 سود طلای 999.9، یعنی طلایی که میشه گفت تقریبا خالص محسوب میشه. اصطلاح بعدی بیشتر از این که به صنف طلا مربوط باشه، به اون بخش از هنر صنعت طلا و جواهر مربوط میشه که آخرشه، یعنی قسمت جواهر. قیراط واحد شمارش وزن سنگای قیمتیه. البته اینم بهتون بگم که مثلا اگر که یک سنگ نیمه قیمتی باشه، مثلا ما سنگایی داریم که توی آزمایشگاه ساخته شدن اما توش مثلا از پودر زمرد استفاده شده. سنگ ذاتاً زمرد نیست، اما درش از پودر زمرد استفاده شده که اون رو نیمه قیمتی میکنه و وقتی که ما وزن اون رو محاسبه میکنیم هم باز از لفظ قیراط برای شمارش وزنش استفاده میکنیم. پس الزاماً برای سنگای قیمتی نیست، اما بیشتر برای اون فیلد این اسم انتخاب شده. پس وقتی میخوان وزن یه سنگی رو بگن، میگن فرضاً این مقدار سنگی که شما دارین خرید میکنین 2 قیراطه، یا این سنگی که روی این رکاب انگشتر قراره بشینه باید یک سنگ 2 قیراطی باشه. حالا که یه اشاره‌ای کردیم به اون بخش جواهر هنر صنعت طلا و جواهر، دوست دارم که یه کلمه دیگه ای رو هم بهتون بگم. خیلی برام جالبه که عمدتاً بین آدما جا افتاده که وقتی میخوان از معروف ترین سنگ جواهر صحبت کنن میگن که این انگشتر فلانی رو دیدی، سنگش برلیانه. منم خیلی شنیدم، تقریبا میتونم بگم از 99% آدما همین رو شنیدم.
اما باید بهتون بگم کلمه بریلیان برای خطاب کردن یک سنگ کاملا غلطه. میدونم احتمالا تعجب کردین و با خودتون میگین که پس اگر بریلیان نیست چی میتونه باشه. باید بهتون بگم بریلیان یک نوع تراش سنگه، یعنی اون سنگ‌های الماس یا حتی سنگ زمرد، سنگ یاقوت، هر سنگی که شما فکرشو بکنید اگر با اون تراش خاص برش بخوره، تراش بخوره روی سنگ، بهش میگن تراش بریلیان، یا به انگلیسی که در واقع این کلمه مشتق شده از کلمه انگلیسیشه بریلیانت کات. حالا شما فرض کنین این نوع تراش رو چون برای سنگ الماس اومدن در واقع در ابتدا رقم زدن، اون سنگ الماس دیگه به اشتباه، یعنی یک اشتباه مصطلح رقم خورد، به اشتباه اون سنگ الماس رو امروز روز یا اصلا بهتون میگم از خیلی وقت پیش تا امروز اون سنگ رو بریلیان خطاب میکنن، در صورتی که اون سنگ الماس، اون سنگ شفاف جواهری که ما روی زیورهای خیلی زیبا میبینیم اسمش سنگ الماسه. سنگ الماس یا دایمند که سنگ الماس خودش در واقع یک سنگ جواهر محسوب میشه، زمرد یک نوع جواهر، فرزن یاقوت یک جواهره و حالا ما میتونیم تراش‌های مختلفی رو هر کدوم این سنگ‌ها اجرا کنیم. یعنی ما میتونیم حتی بریلیانت کات یا تراش بریلیان رو بیایم روی سنگ زمرد اجرا کنیم، اما چون تراش بریلیان متداول ترین نوع تراش برای سنگ الماسه، به خاطر همینه که الماس به اسم بریلیان معروف شده، اما در واقع اسم درست این سنگ بریلیان، اسم درست این سنگ الماسه و تراششه که بریلیان صدا میشه. خب یه ذره از دنیای جواهر عقب گرد کنیم، بریم همون طلا رو روش صحبت کنیم. اصطلاحی که فکر میکنم بدونین و بشناسینش، اما چون داریم راجع به اصطلاحات پایه‌ای صحبت میکنیم دوست دارم که راجع به اینم با هم دیگه صحبت کنیم. طلای آب شده که دیگه این روزا بسیار زیاد رونده و همه جا دارن راجبش صحبت میکنن، تو همه سوشال میدیاها و همه مدیاها در واقع دارن راجبش صحبت میکنن. طلایی هست که از ذوب شدن طلاهای دست دوم متفرقه مصنوعات، میگم متفرقه چون دیگه میدونم الان معنی متفرقه رو بلدین، متفرقه مصنوعات و حالا طلاهای دست دوم و شکسته، وقتی اینا ذوب میشه طلای آب شده از اون به دست میاد که توی قالب‌هایی به اسم ریژه ریخته میشه و در نهایت یک شکل صابونی به خودش میگیره و یک قطعه طلاییه که حالا همون کلمه انگ که بهتون گفتم، انگ رو روش میزنن، عیارش مشخص میشه، یعنی میزان خلوصش مشخص میشه که بهتون یاد دادم. همه اینا که روش رقم میخوره به اون قطعه طلای آب شده میگن. که امروز که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم ما الان در تیر ماه 1404 هستیم که فکر میکنم خیلی چیزی از روزهای تلخ جنگ میان ایران و اسرائیل نگذشته، که توی اون روزها بجز شرایط غمباری که برای کل کشورمون رقم خورد، اتفاقی که داشت بین مردم میافتاد این بود که همه از این گپ و گفت میزدن که اگر بانک‌ها قطع بشه ما دیگه دسترسی به پول نقد نداریم، اگر که بانک‌ها دیگه پول نقد ندن، اگر که حساب‌های بانکی هک بشه، کمان که این اتفاقات هم رقم خورد، اگر که فرضاً دلار چه اتفاقی براش میفته، ملکی که داریم رکود میکنه، اصلا ملکی معامله نمیشه، خاک ارزون قیمت میشه چون که اون خاک در واقع مورد حمله قرار گرفته. چون که این بحث بسیار داغ محافل بود در شرایط جنگی، دوست داشتم حالا که داریم به بحث آب شده اشاره میکنیم راجع به اینم با هم صحبت کنیم. من فکر میکنم که توی این شرایط، توی شرایط‌های این چنین حساس و بحرانی، طلای آب شده میتونه بسیار روش خوبی برای سرمایه گذاری باشه، به خاطر اینکه خب توی مسائل بحث بانک ها شما دسترسی به پولتون ممکنه نداشته باشین، دسترسی به دریافت پول نقد، بانک ها تعطیل میشن، دستگاه های ATM قابلیت پرداخت وجه نقد ندارن، حتی بعضا ممکنه اکانت ها هک بشه و شما در یعنی سیستم الکترونیکی بانک ها هک بشه و شما امکان جابجا کردن وجه به صورت آنلاین رو نداشته باشید. در این شرایط طلا به خاطر اینکه ارزش ذاتی داره و فلز گران قیمتیه و در تمام جهان به رسمیت شناخته میشه، میتونه در واقع باعث بشه که سرمایه شما در امان باشه.
البته میدانم که متخصصان، اقتصاددانها، کارشناسان ممکنه هر کدوم به طبع دیدگاه‌هاشون و مطالعاتشون نظریات متفاوتی داشته باشن. ممکنه کسی تمرکزش روی مارکت دلار و یورو و ارزها باشه، ممکنه کسی تمرکزش روی مارکت مسکن باشه، ملک باشه، املاک باشه، ممکنه کسی تمرکزش روی مارکت رمز ارزها یا کریپتوکارنسی باشه. اما از نگاه من با توجه به تجربه‌ای که توی این مارکت و حالا نگاه کردن به مارکت‌های دیگه توی این چند سال داشتم، فکر می‌کنم که طلا میتونه روش بسیار امنی برای سرمایه‌گذاری باشه. به خاطر اینکه خود مارکت طلا هم با مارکت دلار بالا و پایین میشه، هم با مارکت اونس جهانی که الان ازش صحبت کردیم بالا و پایین میشه. و چون 2 پارامتر جابجاش میکنن، عملاً 2 ستون، 2 پایه نگهدارنده قیمت‌هاش خواهد بود و سیفتی و امنیت بیشتری رو در واقع نوسان قیمت تجربه میکنه به نسبت دلار که فقط با قیمت خود دلار و اخباری که روش تاثیر میذاره است که بالا و پایین میشه. اینجاست که طلا به نسبت دلار برای من ارزشمندتر محسوب میشه و همینطور اسکناس همواره چون یک برگ اسکناس چاپ شده است و به نسبت رویکرد بین کشورها میتونه ارزشمندیش تغییر بکنه، من فکر میکنم باز میتونه روش ریسکی تری باشه به نسبت طلایی که یک ارزش کاملا فیزیکی و ذاتی داره و همینطور املاک هم که تکلیفش معلومه توی شرایط جنگی و همینطور کریپتوکارنسی ها که در نهایت یک فضای دیجیتال رو دارن تجربه میکنن و ما میدونیم که ممکن است هیچ کدوممون نمیدانیم که 1% به دست عوامل انسانی درش تغییری رقم بخوره. به خاطر همین حالا که به بحث طلای آب شده رسیدیم و براتون توضیح دادم که آب شده کدوم یکی از در واقع قطعات فیزیکی توی بازار طلا و جواهر هست، دوست داشتم که این نظریه شخصی خودم هم باهاتون در میون بذارم که حالا اینم بگم دوست دارم نظر شما رو هم بدونم. اگر که دوست داشتین نظرتون رو راجع به اینکه به نظر شما توی چه مارکتی سرمایه گذاری کردن باعث میشه که سرمایه‌مون بهتر سیو بشه و بهتر نگهداری بشه و امن‌تر باشه، اینو برام توی کامنت ها بنویسید. یه اصطلاحی بهتون یاد میدم که اگر تو صنف کار نکرده باشین احتمال زیادی میدم که اصلا به گوشتون نخورده باشه. اصطلاح عیارپس. عیارپس یعنی چی؟ عیار متداول طلا توی کشور ما عیار 18 یا همون 750. اگر طلایی، یعنی اینجوری بهتون بگم که تمام طلاهایی که ساخته میشه توی بازار باید با عیار 18 ساخته بشه. اگر کارخونه یا کارگاه طلاسازی زیور طلایی تولید بکنه که عیارش پایینتر از 18 باشه، پایینتر از 750 باشه، هر قدر، یعنی اگر 745 باشه فرضاً، اگر 740 باشه، اگر اون طلا با عیار پایینتری خدای نکرده ساخته بشه که این یک نوع تقلب محسوب میشه، اصطلاحاً میگن اون طلا عیارپس بود. که مثلا خدای نکرده اگر متقلبی تو بازار در طی سالها بوده و این کارهای از این دست رو تولید میکرده، در طی مثلا یک مدتی شناسایی میشه که این طلا عیار پس بوده و بعد اون فرد شناسایی میشه و استاپ میکنن اون فرد رو به خاطر تخلف تولید طلا به صورت عیار پس. و تو بازار ما این لفظ رو داریم که میگن فلان کار رو دیگه نیارین توی بنکداریتون چون اون کار عیار پسه. یه سری از اصطلاحات خیلی مهم رو توی این اپیزود بهتون گفتم، اما اصطلاحات خیلی زیاد دیگه مونده که توی اپیزود بعدی براتون میگم، ضبطش میکنم و براتون منتشر میکنم. پس یادتون نره همین الان چنلمون رو سابسکرایب کنین و حتما زنگوله رو فعال کنین. چرا؟ به خاطر اینکه حتی اگر تو یوتیوب نبودین و یوتیوب رو چک نکردین، حتما براتون روی صفحه اصلی گوشیتون نوتیفیکیشن بیاد که ما اپیزود بعدی رو منتشر کردیم و سریعا بتونین بهش دسترسی پیدا کنین. حالا 2 سوال ازتون دارم. یکی این که از بین این اصطلاحاتی که بهتون گفتم یا توضیحاتی که دادم، اگر که دوست دارین راجع به چیزی بیشتر صحبت بشه، اگر دوست دارین بهش تخصصی تر بپردازیم یا از بین اینا سوالی دارین، حتما برام توی کامنت ها بنویسین. و سوال دوم این که چه اصطلاحی هست که من توی این ویدیو نگفتم و شما خیلی مشتاقین راجبش به صورت تخصصی صحبت بشه و براتون قشنگ توضیحش بدم، اونم تو کامنت برام بنویسین. بدونین که سابسکرایب کردن شما، لایک کردنتون و کامنت هایی که برام میذارین باعث دلگرمی منه و همینطور باعث میشه که من
بهتر بتونم اون چیزی که شما دوست دارین رو براتون توضیح بدم و محتواشو بهتون ارائه کنم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. به امید دیدار.